مجموعه مصاحبات بچوی شهر، تاریخ شفاهی شیراز، شیراز جنت تراز، این ملک سلیمان. کاری مشترک از محمد حسین دهبزرگی و نصیر فرخ‌مهر که به عنوان یک پروژه تاریخ شفاهی شیراز تهیه میشه. سری اول این مجموعه بین پاییز 1400 تا بهار 1403 فیلم برداری شده. در این مجموعه مصاحبات تلاش شده با هم قدم شدن با اهالی قدیمی شیراز، بچوی شهر، در کوچه پس کوچه های شیراز قدیم، بافت تاریخی شیراز، به درک ملموستری از فرهنگ و شرایط شیراز رسید. امید می رود با حمایت شما عزیزان از این برنامه در ماه‌ها و سال‌های آینده این مصاحبات ادامه پیدا کند. بچوی شهر، تاریخ شفاهی شیراز. من یه توضیحم بدم که در واقع آنچه که تعریف میکنم برای شما خاطرات کودکی خودم هست، یعنی اینا مربوط به دهه 50 و 60 میشه. بنابراین نه خیلی قدیمی هست مثل آقایونی که تو برنامه بچه 60 صحبت میکنه از دهه 20 و 30 و اینها. یه خاطرات دهه 50 و 60 هست. ضمن که من یکم حافظم ضعیفه، اگه یه موقع اشتباهی گفتم پیشاپیش عذرخواهی میکنم. این خونه قدیما خونه عمم اینا بوده. قبل از که من به دنیا بیام منزلم این حاج آقا کرامت آلیاسی که مغازشون این هست، ولی بعدها زمان که من کوچیک بودم اینجا هم انبارشون بود، هم کارگاهی که توش خشکبار و بو میدادن یا به قول وقتا نخود بیریزی میکردن. یه در کوچیکشه هم باز یه در بزرگشه، طبقه بالام داره. اینجا مغازه آقامه که قدیمی ها به اصطلاح محلی ها به نام مشقنبر علی یا مشقنبر بقال میشناسن. الان چند سال دیگه تو خونه به خاطر ناتوانی اینا دیگه کار نمیکنه. اینجا بقالی بود. بقالی البته خب شما میدونید بقالی بیشتر در خیلی قدیمتر مربوط به حبوبات و چیزا می شده، ولی بقالی زمان ما عمدتاً ماسبندی هم می کردن. اغلبشون ماسبندی هم می کردن، هرچند که یه سری از افراد بودن که ماسهاشون می رفتن از کارگاه های ماسبندی می بردن که باز معروف ترین کارگاه ماسبندی نزدیک ما تو خیابون تیموری مربوط به حاج قیسی بود که باز یه نسبتاً دوری هم با ما دارن. خیلی از مغازه‌ها که خودشون توانی نداشتن یا جاش نداشتن میرفتن از مثلا ماسبندی حاج قیسی ماس میبردن، چون ماس شرکتی و اینا کارخونه ای نبود. ولی آقام اینا، البته آقام و عموم شریک بودن اینجا که بعدن عموم اینا رفتن تو کار خشکبار میلاد تو مولد صدرا و اینا اونجا هستن. اینجا که شریک بودن در واقع ماسبندی میکردن. ماسبندی هم فقط ماس نبود، ماس میبستن، پنیر شهری هم درست میکردن، سرشیر هم درست میکردن و خیلی هم خوشمزه بود. حالا شاید بهداشتی نبود ولی خیلی خوشمزه بود. اینجا خاطرات زیادی من دارم. اگه بخوام براتون بگم این که یه پستو داشت اینجا، یه پستو داشت که در واقع الان اگه باز بود نشونتون میدم که بعداً بسته شد افتاد جزو یکی از مغازه بازار. یه سری کارهایی به اسم ماسبندی تو پستو انجام میدادن. و نکته دیگه که میتونم براتون تعریف بکنم اینجا غیر از که میفروختن مثلا خاربار و لبنیات و اینها، زور تا زور هم حتی صبح یه سینی بزرگی از این مجموعه بزرگ میذاشتن، چند تا کرسی هم دورش میذاشتن. بعد خیلی از این حمالای بازار که اون موقع خب یه شغلی بود زیاد بود تو بازار، کسایی که میخواستن مثل پیک امروزی که میخواست مثلا طرف تاجر پارچه جنسی چیزی بفرسته بر و بر، یه صدای حمالا میزدن.
حمالان میمدن و این خیلی هاشون پاتوقشون اینجا بود، زورا میمدن اینجا دوری سینی بزرگ رو کرسی میشنستن یا مثلا اردشیری میخوردن یا بعضی هاشون ماس بالنگ میخوردن. ماس بالنگ به ماس خیار میگفتن ماس بالنگ، در اصل که حالا بالنگ چیز دیگه ایه، همون به قول معروف ترنج خودمونه، ولی میگفتن ماس بالنگ. به ماس خیار دلیلش هم من نمیدونم چی بود، ولی میگفتن ماس بالنگ. اینجا میخوردن. خیلی از افراد چهره‌های در واقع شناخته شده اینجا مشتری ما بودن، میمدن سلام علیک با پدر من میکردن. یکیش عباس فندزن بود. عباس فندزن یه جورایی هم مشتری آقام بود، هم به اصطلاح دوستش بود. بعد میمد اینجا یه دقیقه میشنست داخل مغازه، پهلو آقام گپ گفت اینا. و زمانی هم که من بودم آقام میگفت عباس آقای فندی برای محمد رضا بزن. بعد بنده خودم یه سیگاری در می‌برد و مثلا آتیش می‌زد و بعد می‌کرد تو دهنشو، بعد قیبش می‌کرد یه از پشت کله من درش می‌برد. مثلا ما خیلی کیف می‌کردیم که داره فند میزنه. اینم باز توضیح بدم که همون فند زن درسته، چون بعضی هم فکر میکنن که واژه فنزنه به معنی فن، ولی نه، فند همون ترفنده یا شعبده هست، بنابراین هم عباس فندزن درست هست. از افراد دیگه که اینجا میمدن مثلا چندین بار استاد دیرین خودشون داماد سید اسماعیل حمیدی بودن که در بازار چای فروشی داشتن. خود استاد دیرین بچه لب گود بودن، اما اون موقع خونهشون طرفا نبود، رفته بودن از اینجا. ولی یادمه 2-3 بار اینجا دیدم که اومدن با آقام سلام علیک میکردن. یه مشتری دائم دیگه داشتیم، سید مرتضی حکاک. سید مرتضی حکاک در واقع از برجسته ترین حکاکوی خانواده حمیدی حکاک هستن و میشن پسر سید ابراهیم. سید ابراهیم هم پسر سید محمد تقی بوده. اینا سلسله وار در واقع حکاکی رو به شکل خیلی حرفه‌ای انجام میدادن. سید مرتضی میمد اینجا و خیلی انسان مهربانی بود، به من خیلی محبت داشت و اینها. مرتب میمد اینجا. سید مرتضی میشد عموزاده مادر بزرگ من، یعنی پدراشون با هم پسرامو بودن. اینم از این. حالا من ببینم چیزی، چون یه چند تا یادداشت کردم، ببینم چیزی از قلم نیفتاده باشه که بعضی وقتا یه چیز دیگه هم براتون تعریف کنم. گاهی وقتا که ما مغازه میمدیم زور میخواستیم بمونیم، نهار میخوردیم اینجا. حالا یه وقت شرایط خوب بود، مثلا از شرزه یا مثلا همینجا یه چیز میخوردیم، اردشیره چیزی. یه موقع شرایط خوب بود، مثلا از شرزه میرفتیم چلو کباب میستدیم. گاهی اوقات هم از خدا بیامرز زینل زادگان رز جیگرکی معروف بود، رز جیگرکی میرفتیم، به اصطلاح جیگرک میستدیم و میخوردیم. اینم باز براتون یه شعری در باره رز جیگرکی بگم. اینا رو من قصه‌ای که آقای سانه میگه بعض وقتا یه شعرایی هم براش میگم. همون روزا که ما با کپکمون خروس میخوندیم، یه نون بود و نمه دل خوش بهش میخوردیم. اعیونای محل شرزه میرفتن، اما ماها از رز جیگرکی 2 سیخ جیگر نسیه میبردیم. این هم باز خاطره که از خدا بیامرز حاج رضای زینل زادگان داشتیم. خب هم که بازار علاقمندا هست و خب کاسبای قدیمی و خوبی اینجا بودن و خیلی هاشون هنوز فرزندانشون هستن. آبلیمو فروشی عدالتی و از بزرگتون قالی فروش حاج مختاریان و آقای منصوری و آقای قانع و از بزرگتون دیگه عطاری حاج سمتی و اینا بود که حالی خودش داستان جدایی داره. اینجا هم که خب اون موقع اینجا مسقف بود، حالت بازارچه مانند بود. اینجا نون سنگکی بود و
بعدش هم مغازه آقای منافی بود که فکر میکنم حالا یا شریک بودن و احمد آقا یا که داداششون بودن، نمیدونم دقیقا یادم نیست. این مغازه اولی هم مغازه بود که آقا شیرازی و محمد آقا خوشایند شریک بودن، بعد که دنش دو تا جدا شدن و اینا. بعدم از این طرف که خب میرفتیم سمت اولش یه کوچه بنبستی هست، بعدش کوچه‌ای که میخواد به منجلاب مسجد مولا و بعدم مسجد مولا. این برم خب داستانای خودشی داره. حالا از این بریم